چشم تو مصراع یک غزل است. فرشته جان فرشته جان نگاه تو به مثل است. فرشته جان فرشته جان فرشته جان فرشته جان فرشته جان فرشته جان فرشته جان. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و خوب و صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای فرهاد جان دریا می باشد که به انتخاب فیروزه جان نبیزاده آماده میشه. دوستای عزیز، در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان بسیار تشکری کنم از کامنت های زیبایتان، از اینکه ویدیوها را لایک میکنین و امیدوار هستم که شما همچنان این ویدیوها را تانسته باشین که شیر کنین و از دوستای ما که کانال مادی سپورت میکنن که ما میخوایم نام های از اونها را بگیریم، مثل طاهر جان احمدی، جاوید یورش و مرسل جان قادری که اینا ممبرشپ سطح 3 خریدن و فیروزه جان نبیزاده ممبرشپ سطح 2 و مشعل جان ممبرشپ سطح اول خریدن. دوستای عزیز، از این نام بسیار زیاد تشکری میکنم از اینکه اینا مادی همچنان خواستن که کانال را سپورت کنن تا که کانال جا بر جای و دائمی بانه و ما دوامدار بتونم در خدمت شما دوستای بسیار نازنین قرار بگیرم. دوستای عزیز، همونطوری که ما چندین بار گفتیم که ویدیوها بر اساس فرمایش اعضای ممبرشپ ما آماده میشه، یعنی اقلیت اونا دارن. در صورتی که باز اونا فرمایشی نداشته باشن، ما از دیگه دوستای ما را همچنان فرمایشاتشان مد نظر میگیریم و ویدیو تهیه میکنیم. این معنای از این نداره که ما به خواست دیگه دوستای ما توجه نداریم، اینطور یک چیز نیست. منتها کسانی که مادی کانال سپورت میکنن ما مسئول میدانیم خود که ما هم همچنان ویدیوهای فرمایشی از اونا را آماده بسازیم. دوستای عزیز، میریم و آهنگ شروع میکنیم. ما یه آهنگ زیبا رو میخوایم که از امی سی بخونم. این آهنگ در سی میجر سکیل جور شده دوستای عزیز، اما نوت های کومول هم همچنان در این استفاده شده و یعنی از دتات بلاول است آهنگ. ما یک بار اسکیل نشان میتم و همونطوری که میشه گفتیم اسکیل برزی است که راه آسان کنه، کار آسان کنه و شما نپالین نوت ها رو در وقتی که آهنگ می نوازین و یا میخوانین. ما یک بار اسکیل اینجا نشان میتم. سری کما پا دنی سا سانی دا پا مگری سا. سی میجر سکیل یا تات بلاول، ولی ای از اسکیل برآمده، یعنی کلاسیک نیست، یا آهنگ کلاسیک نیست، اسکیل برآمده و نوت های کومول هم همچنان برای زیبایی آهنگ استفاده شده. یا آهنگ بسیار زیباست. ما در قسمت شعرش و کمپوزش هیچ معلومات نداریم دوستای عزیز. اگر شما میفهمیدین لطفا در قسمت کامنت ها ما را هم همچنان در جریان بانین. ما پیش از پیش دوستای عزیز از شما معذرت میخوایم اگر شما در ویدیو کاستی دیدین. شما میفهمین دوستای عزیز که ما یک شاگرد هستم مثل شما، میخوایم که به بسیار نیت پاک در خدمت شما باشم و چیزایی که ما یاد گرفتیم میخوایم که او به شما در اشتراک بگذارم. آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه. سر پلوان تو آهنگ از گه شروع شد. سر پل گما پا. دوستای عزیز، در اینجا شما دیدین که تیور ما همچنان استفاده شده. شما ببینین سر پلوان تو گما پا ما پا. تیور ما اینجا استفاده شده.
سر پلوانتان فریادم آمد، به یادم روزگار شادم آمد. دوستای عزیز، در اینجا دیدیم که ما همچنان کومل در استفاده کردیم. یک بار شما ببینید دوستای عزیز که ما اینجا چه قسم استفاده کردیم. به یادم روزگار کومل داده، به یادم روزگار شادم آمد، سبیل بانیدون یای جوانی که عشق و عاشقی به یادم آمد. فرشته جان دو چشم تو دو مصراع یک غزل است. فرشته جان فرشته جان نگاه تو به مسئله. آهنگ پس زمی سی میجر کورد استارت میشه. ما امروز یک انگشتی رو می نوازم. سر پلوانتان فریادم آمد، در اینجا باز آهنگ در دی ماینر کورد استارت میشه. به یادم روزگار شادم آمد، پس آهنگ سر سی میجر کورد. سبیل بانیدون یای جوانی. آهنگ پس دوباره سر دی ماینر کورد استارت میشه. که عشق و عاشقی به یادم آمد. اینجا آهنگ سرمی اصلا سی میجر کورد است، اما معکوسش است. یعنی سی از اینجا میره در از میدل اکتیو میره در های اکتیو. اینه طور آهنگ در اینجا استارت میشه. فرشته جان فرشته جان دو چشم تو دو مصراع یک غزل است. پس دمی سی میجر معکوس سی میجر کورد اینجا استارت میشه. باز دوباره فرشته جان فرشته جان نگاه تو به مسئله. آهنگ باز دوباره دینمی سی میجر کورد استارت میشه. باز میگه فرشت. در این قسمت باز از سه شروع میشه. فرشته جان فرشته جان. شما دیدین دوستای عزیز که اینجا همچنان گه کومولام استفاده شد. یک بار دیگه ببینین. فرشته جان فرشته جان فرشته جان فرشته جان. اثر فرشته جان فرشته جان. دی ماینر کورد. فرشته جان فرشته جان. آهنگ دوباره دمی سی میجر کورد استارت میشه. دوستای عزیز این آهنگ انتره یعنی نداره. انتره و آستایش کلش یک رقم است. خواندن محلی است و با مو یک میلودی برای هر دویش یک میلودی است. یعنی آستایی و انتریش یک میلودی است.
دوستان عزیز، ملودی را او ملودی که در آهنگ است و امرای ارمنیا مشکل نواخته میشه، یعنی جالب نمیه. ما از خاطر یک چیز دیگه ملودی را آماده کردیم. پس آهنگ سرزمین سی میجر کورد استارت میشه. یک بار امرای یک انگشت میره کار میکنم. این ملودیش از دوستای عزیز. تمام آهنگ اینه می بود دوستای عزیز. شما دیدین که در این آهنگ همچنان دای کومل، مد تیور و گای کومل استفاده شده بود، یعنی از اسکیل بر آمده بود. این کومل استفاده شده بود برای زیبایی آهنگ که آهنگ بسیار زیاد زیبا شده بود. دوستای عزیز، آهنگ ما در داده هیراتی تمرین کردیم. میره با تمپوی 10 یک جای با هم تمرینش میکنیم. لب پلوان تان فریاد ما به یاد روزگار شاد ما. لب پلوان تان فریاد ما به یاد روزگار شاد ما. فرشته جان به چشم